و اگر نیای تمام زحماتی که تا حالا خودت و پسرت رستم کشیدید همش برباد میره. میگه درسته که پادشاهان قبلی هیچ کدوم به مازندران نرفتن، اما هیچ کدوم هم به قوت و قدرت من نبودن. قسمت قبل دیدیم که کیکاووس جانشین پدرش کیقباد میشه و یک پادشاه خاص و متفاوتی هست. ما تا الان پادشاه عادل داشتیم، پادشاه بی‌بخار داشتیم، پادشاه ظالم داشتیم، اما پادشاه خلوچل و کله‌خر نداشتیم که بخواد کارهای عجیب و غریب بکنه و کیکاووس الان اینجاست که کلکسیون رو تکمیل کنه. به هر حال کیکاووس پادشاه ایران میشه، پادشاه بسیار قوی و ثروتمندی هست، پهلوانان بزرگی داره، لشکریان بزرگ، تاج و تخت و تجملات و خلاصه که یک پادشاه همه چیز تمام هست و با همین همه چیز تمام بودنش پیچیده ترین و بزرگترین داستانهای شاهنامه تقریبا همشون در زمان کیکاووس اتفاق میفته. یعنی این شاهی هست که ما حالا باش کار داریم و داستانهای بسیار زیادی توی پادشاهی کیکاووس قرار هست اتفاق بیفته. همه چیز خیلی عادی پیش میره تا اینکه یک بار یک نوازنده‌ای به دربار کیکاووس میاد، نوازنده‌ای که خودش یک دیو هست. میاد و یک شب که یک مجلس شرابخواری هست توی دربار پادشاه، ساز و آوازی میخونه و شروع میکنه از زیبایی‌های مازندران میگه. مازندران رو قبلا اشاره کردم که با استان مازندران امروز توی ایران فرق داره. این استان مازندران رو اون موقع تبرستان میگفتن و مازندران احتمالاً جایی هست سمت فلات تبت. خلاصه این دیو نوازنده میاد به دربار کیکاووس و از طبیعت بکر مازندران میگه، از حیوانات زیبا و شکاری که اونجا هست، از ثروت زیاد و گنجهای بزرگی که توی مازندران هست، از هوای معتدلش میگه که هر 4 فصل سال هوا خوب هست و گل و سبزه در جریان هست، از آدمای خوشتیپ و خوش قیافه مازندران تعریف میکنه و به هر حال تمام موضوع این سمفونی و این آهنگسازی که این شخص انجام میده توصیف زیبایی های مازندران هست. کیکاووس که این اشعار رو میشنوه توی همون مستی یک فکری به سرش میزنه و میگه من باید مازندران رو فتح کنم. من از جمشید و فریدون و پدرم کیقباد خیلی قویتر و بزرگترم و اگر بخوام این بزرگی رو تثبیت کنم باید لشکرکشی های بزرگتری هم انجام بدم، باید فتوحات بیشتری هم داشته باشم و چه جایی بهتر از مازندران. بزرگان و درباریان و اون پهلوانانی که اونجا هستن همه نگران میشن که آقا چرا به جنگ دیوها میخوایی بری آخه؟ قبلا شنیده بودیم که مازندران محل دیوها هست، قاعدتا منطقه خطرناک و دیوخیزی است، ولی جرأت نمیکنن چیزی جلوی شاه بگن و فقط میگن که اطاعت، ما بنده هستیم، هرچی شما بگی قبول میکنیم. اما بعد خودشون در خلوت دور هم جمع میشن و پنهانی میگن این چه تصمیمی است که این پادشاه داره میگیره؟ جمشید با اون عظمت و بزرگیش فکر مازندران به سرش نزد، فریدون هم همینطور. این آخه چرا میخواد بره همچین جنگی و راه بندازه؟ و حالا امیدواریم که توی مستی یک حرفی زده باشه و فردا که هوشیار میشه یادش بره. اما اگر یادش نرفت و همچنان روی حرفش پافشاری کنه چی؟ بیچاره میشیم. توس اینجا میاد و به بقیه بزرگان میگه ما باید یک نامه‌ای برای زال بفرستیم، زال رو از سیستان دعوت کنیم به پایتخت که حوالی شیراز هست و ازش بخوایم که شاه رو نصیحت کنه و این فکر رو از سر پادشاه بندازه بیرون. سریع هم یک نامه‌ای می‌نویسن و به زال میفرستن و توی اون نامه میگن که آب دستته بذار زمین و بیا، یا به قول اون چیزی که توی شاهنامه گفته شامپو روی سرت هست نشور و بیا و ما داریم به دردسر میافتیم. دیو و شیطان کیکاووس رو وسوسه کرده و الان کیکاووس میخواد به مازندران حمله کنه. از ما که حرف شنوی نداره و تو بیا باهاش صحبت کن، شاید از تو حرفی شنید و اگر نیای تمام زحماتی که تا حالا خودت و پسرت رستم کشیدید و پادشاهی رو حفظ کردید همش برباد میره. نامه به دست زال میرسه. زال یک افسوس و آهی میکشه و میگه من هم اگر حرفی به کیکاووس بزنم اون حرف منو قبول نمیکنه و منو سنگ رو یخ میکنه، منو ضایع میکنه.
اما به هر حال این وظیفه‌ای هست که به عهده ما مسن‌ترها و بزرگترها هست و باشه، حالا میرم و شاه رو نصیحت میکنم. زال وقتی به پایتخت میرسه همه بزرگان و پهلوانان به استقبالش میرن و در خلوت بهش میگن که اولا خیلی ممنون که این همه راه به خاطر ما اومدی و به خاطر کشور، و بعدش هم این که امید همه ما تو هستی و امیدواریم تو به یک ترتیبی کیکاووس رو منصرف کنی. زال هم که امید چندانی نداره به سمت دربار میره، پیش کیکاووس میره، احترام زیادی به کیکاووس میگذاره. کیکاووس هم زال رو خیلی تحویل میگیره، خوش آمد بهش میگه و اون رو روی تخت پادشاهی کنار خودش مینشونه. این یعنی خیلی ارزش بالایی داره این شخص. بعد احوال پرسی میکنه، از سختی راه میپرسه، احوال رستم رو میپرسه. زال هم دعا میکنه و میگه به لطف شما ما همه خوب هستیم. بعدش هم میره سر اصل مطلب و با همون زبون بازیایی که قبلا هم از زال دیدیم حرف خودش رو شروع میکنه و میگه من پیش شاهان زیادی خدمت کردم. من پیش منوچهر بودم، پیش نوذر بودم، پیش زو بودم، پیش پدرت کیقوباد بودم. اینها همه پادشاهان بزرگی بودن، قدرتمند بودن، ولی هیچ کدوم سمت مازندران نرفتن. مازندران یک منطقه پر از دیو و جادو هست و اصلا به چه کاریه که به اون سمت حمله کنیم وقتی خودمون اینجا یک کشور آباد و خوبی داریم؟ برای چی میخوای این پهلوانان رو به جنگ بفرستی و به کشتن بدی؟ حالا درسته اینها در خدمت تو هستن، ولی اینها آدمای خوبی هستن، بندگان خدا هستن. برای چی میخوای اینها رو به کشتن بدی و جنگ بیخود را بندازی؟ کیکاووس حرفای زال رو میشنوه و ازش تشکر میکنه و میگه ما همه نیازمند راهنمایی ها و نصیحت های شما هستیم، خیلی متشکر. ولی و همین ولی دیگه کارو خراب میکنه و میگه درسته که پادشاهان قبلی هیچ کدوم به مازندران نرفتن، اما هیچ کدوم هم به قوت و قدرت من نبودن. من از همشون قوی تر هستم، پهلوانان قوی تری دارم، لشکر منسجم تری دارم، ثروت بیشتری دارم و من حمله میکنم به مازندران و همه قتل عام میکنم و برفرضم که این کارو نکنم یک مالیات سنگینی بهشون میبندم و برمیگردم. تو هم اگر نمیخوای تو این جنگ به ما ملحق بشی اشکال نداره، توی زابل و سیستان بمون و از مرزهای کشور توی همونجا مراقبت کن، اما دیگه جلوی ما رو هم نگیر. و این خودش نشون میده انگار زال و خاندانش یک خودمختاری داشتن توی اون منطقه که شاه بهش دستور نمیده که بیا توی جنگ همراهی من کن. زال هم که اینها رو میشنوه سرشو میندازه پایین و میگه ما بنده هستیم، هرچی شما دستور بدی. اگر تصمیم بر این هست دیگه شک و دودلی به خودت راه نده و حرکت کن، ایشالله که پشیمون نمیشی، ما هم برات دعا میکنیم. بعدش هم بدون معطلی خداحافظی میکنه و از دربار میاد بیرون. بقیه پهلوانان هم همراه زال از دربار میان بیرون که بدرقش کنن و اون رو به سمت زابل بفرستن. فردا صبح اول وقت کیکاووس لشکر خودش رو آماده میکنه، بهشون آماده باش میده و میگه بپوشید، حمله کنیم، به حرکت کنیم به سمت مازندران. یکی از پهلوانان خودش رو هم توی دربار نگه میداره به اسم میلاد که محافظت کنه از دربار و کشور وقتی که پادشاه توی کشور نیست و بهش میگه اتفاقی که نمیفته، ولی اگر اتفاقی افتاد زال و رستم رو خبر کن. و خداحافظی میکنن و به سمت مازندران حرکت میکنن.